رفتارای تعجب آور شهبانو فرح در مراسم عروسی باعث تعجب همه شده بود، در حالی که دیگران چندین مرتبه کارای ایشون رو مسخره کردند. اما ایشون فقط به فکر شادی و خوشحالی در اون شب دلانگیز بودن. در ادامه با کانال رمز و راز تاریخ همراه باشید. لطفاً از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله کنار اون از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید. شهبانو فرح در زمان ازدواج با شاه فقط 21 سال داشتند. یک دختر خوشقد و بالا، ورزشکار، شوخ‌طبع و پر از انرژی. ایشون در کتاب خاطراتشون از سوتیایی که در مراسم عقد داده بودن نوشتن و گفتن که خیلی خوشحالم که این خاطره ها برام مونده. هرچند که در چنین مراسم رسمی و بزرگی این چنین رفتارا معمولی نبودن و حتی مادر و خواهران پادشاه اونا رو شرم‌آور می‌دونستن. اما شخص شاه بارها به من گفت که من به خاطر همین سادگی و صمیمیت تو عاشقت شدم. محمد رضا شاه بارها به من گفت که من دنبال همسر و همراه واقعیم، نه یک زن به عنوان ملکه نمادین. اصلاً از زنای پرفیس و افاده خوشم نمیاد. مردم ایران و روحانیونم توی اون روزا از این وصلت خوشحال بودن. بعد از اینکه خریدای عروسی رو در پاریس انجام دادیم، به تهران برگشتیم. حالا زندگی ما خیلی تغییر کرده بود. دیگه من و مادرم خونه داییم زندگی نمی کردیم. شاه دستور داده بودن به خاطر دلایل امنیتی ما نزدیک ایشون باشیم و ملکه مادرم لطف کرده بودن آپارتمان شخصیشون رو به شکل موقت به ما داده بودن. قبل از عروسی برای ما همه چیز حال و هوای جدیدی داشت. همه چیز برای من تازه و نو بود. من حالا اونقدر به پادشاه نزدیک شده بودم که هر روز از پنجره اتاق اونو می دیدم. کم کم با ساعت و برنامه‌های روزانه ایشون آشنا شدم و تازه فهمیدم که چقدر بودن با ایشون برای من لذت بخشه. من همیشه عاشق پاییز تهرانم. درخت‌ها زیر نور آفتاب برق می‌زدن و نسیم خنکی از سمت کوههای شمالی می‌وزید که حال آدمو عوض می‌کرد. وقتی که شاه متوجه شد که من چقدر پاییز رو دوست دارم، هر روز یواشکی با ماشین 2 نفری به گردش می‌رفتیم. فقط ما بودیم 2 نفری و هیچ کس پشت ما حرکت نمی‌کرد و از ما مراقبت نمی‌کرد. مردم وقتی در خیابونای تهران پادشاه رو می‌دیدن، با ذوق و احترام خاصی برای ما دست تکون می‌دادن. پادشاه هم با احترام و با اشاره دستشون جواب اونا رو میدادن. من واقعاً از اینکه کنار کسی بودم که مردم از ته دلشون دوستش داشتن خوشحال بودم. یادم یه بار که بچه بودم با مامانم کنار جاده‌ای که در شمال کشور بود پادشاه رو دیدیم که از اون مسیر رد میشد. ما برای ایشون دست تکون دادیم و ایشون هم با لبخند ما رو نگاه کرد و دست تکون داد. حالا من به عنوان نامزد کنار ایشون بودم. این خاطره رو براش تعریف کردم. البته که طبیعتاً منو یادش نمی اومد، اما ناخودآگاه بازم همون لبخند رو زد. در همون روزا بود که با خواهرها و برادرای پادشاه آشنا شدم. راستش من خودم تک فرزند بودم و به عنوان یه دختر دانشجو تازه وارد دنیای پرزرق و برق و پیچیده اونا شده بودم. پیدا کردن جایگاه هم در بین اون خانواده واقعا سخت بود. هر کدوم از اونا کلی مقام و لقب و امتیاز داشتن. هر کدوم روی جایگاهشون حساس بودن. اون زمان بود که فهمیدم نگرانی‌های مادرم بی‌علت نبود. مادرم مرتب میگفت توی دختر ساده‌ای چطور میخوای توی محیطی زندگی کنی که پر از سیاست و آدمای چاپلوسه. اما من سعی میکردم همون اخلاقی که از بچگی داشتم و حفظ کنم. من همیشه از دعوا و اختلاف فاصله میگرفتم. هر جایی هم که میتونستم همه رو آشتی میدادم.
توی بازی‌های افراد خانواده پهلوی هم شرکت نمی‌کردم و حرف آدمای حسود رو جدی نمی‌گرفتم. بعضی موقع بین اونا گیر می‌کردم و کارم خیلی سخت می‌شد. پادشاه مرتب به من میگفت که از بگو مگوها و حرفای بیهوده پرهیز کن. اینو میدونستم که برای پادشاهی که از صبح تا شب درگیر مسائل مملکته، داشتن یه زندگی آروم خانوادگی چقدر مهمه. روز 29 آذر 1338 روز عروسی ما بود. همه خیابونا پر از جمعیتی بود که منتظر بودن عروس و داماد رو ببینن. همه بازم دست تکون میدادن و اسم منو صدا میزدن. برای من واقعا حس قشنگی بود. مردم خوشحال بودن که پادشاه با یه دختر ایرانی ازدواج کرده. شنیده بودم که روحانیونم راضی بودن چون پدر من سید بود. اونا میگفتن پادشاه در واقع داماد پیامبر شده. وقتی به کاخ مرمر رسیدیم، چند دقیقه بعد مراسم عقد ما شروع شد. همه چیز خیلی خوب پیش میرفت تا اینکه متوجه شدیم برای شاه حلقه نخریدیم. هیچ کس یادش نبود. تو اون لحظه ناگهان اردشیر زاهدی به دادم رسید و فوری حلقه خودشو در آورد و به من داد تا ماجرا ختم به خیر شد. البته که برای ما خاطره شد و کلی خندیدیم. متاسفانه اما اطرافیان مرتب در این مورد کنایه می زدن. چند روز بعد از عروسی رفتیم و برای پادشاه حلقه خریدیم. حلقه‌ای که تا پایان عمر در انگشتش بود. زمانی که امام جمعه تهران خطبه عقد ما رو جاری کرد، من بدون معطلی بله را گفتم و دوباره همه به من خندیدن. حالا دیگه همه مطمئن شده بودن که پادشاه با یه دختر خیلی ساده ازدواج کرده. البته که ساده بودن و رفتارهای معمولی من برای خانواده پادشاه اصلاً خوشایند نبود. یادمه که یه رقص ساده من باعث کلی بحث و درگیری شده بود. ملکه مادر و خواهر شوهرها از هر فرصتی برای زخم زبون به من و مادرم استفاده می‌کردن. ملکه مادر بارها به این موضوع اشاره کرده بود که ما از یه خانواده سطح پایینیم و اصلاً راضی به ازدواج من با پادشاه نبوده. ایشون بارها به پادشاه و حتی مادرم هشدار داده بود که اخلاقای من در شأن خانواده سلطنتی نیست. حتی زمانی که ما یه مجلس خصوصی مهمانی در دربار داشتیم، به پیشنهاد خود پادشاه خواننده‌های معروف اومده بودن و همه مشغول رقص بودن. ملکه مادر بارها از رقص من ایراد گرفته بود. اون محمد رضا رو کنار کشیده بود و بهش گفته بود این کارا در شأن پادشاه مملکت نیست که همسرت حالا وسط مراسم داره اینطوری میرقصه. این حرکات باعث آبروریزی برای خانواده ماست. در حالی که دختران و نوه‌های خودشم مشغول رقص بودن، اما به رقص من ایراد میگرفت. ایراده ملکه مادر باعث شد من اونقدر اذیت بشم که دیگه توی هیچ مراسمی نرقصیدم. حتی بعد به دنیا اومدن رضا این مسائل سخت‌ترم شد و ایشون بارها اینو عنوان کرده بود که تو حالا فقط ملکه دربار نیستی، تو مادر ولیعهدی و باید به فکر آبروی پسرت باشی. بارها این دخالت‌های اون باعث بحث‌ها و درگیری‌های زیادی شده بود، تا جایی که حتی یه بار شاهدوخ اشرف به مادرش جواب تندی داد و گفت مادر اونقدر فرحو اذیت نکن. اونم مثل ما دوست داره که فقط از زندگی و مهمونی لذت ببره. هرچند که بعد از اون ملکه مادر تصمیم گرفته بود که دیگه توی مهمونی‌های دربار حاضر نشه. من اما دیگه هیچ وقت نرقصیدم. بسیار ممنونم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً از پایین همین ویدیو کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اونم فعال کنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید.